هم تو مهمونی ها پولی بیشتری بهت میدن، هم بعد مرگ منم این گفتگوی چپ و راست خوش بالا تو شریکت. البته خوش ساده نمیخونم که موسوی ماهور با تو شریکه، ولی بالاخره یا دوتاتون یا یکیتون بیشترین استفاده رو خواهید برد. با آقای شاکرین تو نامه دیدی که به خط من هست امضا کردم؟ اونه دیدی؟ نامه که به خط من نیست و امضا کردم، ولی عشق پشتش ندیدی. یعنی چیز رو دیدی که دور رو ندیدی. جهان متغیر انسان متفکر میخواهد، نه انسان وامانده متحجر و واپسگرا. بر این اساس تنبک‌نوازی که تغییرات جهان را احساس نکند آثارش قبل از خودش میمیرد. نام نمیبرم. بسیاری از تنبک‌نوازان تغییرات جهان احساس نکردن که آثارشون قبل از خودشون مرد. ولی آیا علیزاده احساس نکرده سازنده سواران دشت امید و حصار؟ که یه زمانی احساس کرد بعد یه زمانی رد کرد. من معتقدم که هر کس در حیطه تخصص خودش حرف بزنه. زندیات گلسوخی جمله جالب داره، میگه ثقل زمین کجاست؟ من در کجای جهان ایستادم؟ در نظام موسیقی چند نفر بیشترین توهین رو به شعور مردم در ارتباط با تنبک کردن. به ترتیب نام میبرم: آقایان شجریان، آقایان محمد رضا شجریان، محمد رضا لطفی، حسین علیزاده، پرویز مشکاتیان، کامبیز روشنروان و محمد علی کیانی نژاد. پاسخ تمامی داره من تو سخنرانیام دادم و چون پاسخ این رو بعد با طنز گزنده داد و انجام جاش نیست، سیدیام هست، همه دیدن و شنیدن. فقط آقای علیزاده به قول معروف شما رو این وسط دراز میکنم. چرا؟ چون بیشتری دوستی من با شما بوده. من با مشکاتیان فقط یه سلام علیک داشتم، با لطفی یه سلام علیک داشتم، با کیانی‌نژاد یه سلام علیک داشتم، با روشنروان دوست 30 ساله بودم، اما نه با عمق دوستی با تو. شما در مراسمی که به یاد آقای اسماعیلی گرفتن، اصلا به من مربوط است، اونا میگن بزرگ داشت، ولی من چون شطور رو از خودمون بزرگتر میدونم، من میگم یاد بود. تو برنامه اول شما بودید، آقای ظریف بود، اسماعیل تهرانی بود، کامیز روشنروان بود، و چه قولی از این بابا ساختین که بطه تخشیر ندارین. بزرگترین اشتباه رو زندیات تهرانی کرد که من بعد از من تنبک مونه، اصلا در هنر جانشینی مردوده. بزنیم که این پاسخ همش داده شده که بعد همتون زدین و بقیه غذایا که حاصل آقای اسماعیل تهرانی میزن. این میگفت تیپ، این میگفت تاپ، این میگفت تیپ، این میگفت تاپ. در دور دوم اون آقای دیگه نبود، فقط خود تنهایی بودی آقای علیزاده. که آقای اگه اشتباه نکنم به نام عباس سجادی، ممکن اشتباه کنم، رفت پشت تریبون گفت خداوندگار ریتم. یعنی آقای محمد اسماعیلی خداوندگار ریتمه. خب حسین جون، معمولا رسمه اگه تو بمیری بالاخره میاد خب رجبی باش بودی بیاد سخنرانی کنه، که من بمیرم تو هم باید بیاد سخنرانی کنی. اولا اگر نظام موسیقی ایران به طور اعم و نظام تنبک نوازی ایران به طور اخص بخواد بر من یاد بود بگیره، ورثه من ادعای شرف خواهند کرد. جون مادرتون، ما یکی رو سر جدتون بزنیم حبسمونی بکشیم. تو گفتی فرامرز هرگز نبود، اما اگر نه برخلاف وصیت من یاد بود گرفتی و به تب از تو خواهند خواست که سخنرانی کنی، چون سوانا دشمیده با هم زدیم، حصار با هم زدیم، موسیقی خلق لور من تو شکاچی رو با هم زدیم، نون نمک خوردیم. خود اینجا من یه توصیه بهت بکنم آقای علیزاده، سکوت اختیار کن، یا سکوت اختیار کن یا فوش خار مادر بده. چرا اگر بخوای راجب تنبک من نظر بدی سوالت بیشتر داره. یا باید بگی رجبی اصلا تنبک بلد نبود بزنه، که در این صورت طرفداران محمد اسماعیلی بیرندتی جر میدن. نمیگم دوستان، طرفداران اسماعیلی بیرندتی جر میدن. اگر بگی من خداوندگار ریتمم طبق معمول مرد پرستی، اون وقت دوست عزیز دوتا خدا ما نداریم، یه خداوند بیشتر نداریم. اگر بگی رجبی سوپر خداوندگار ریتم بود، وقتی که بهت میخندن. بنابراین یا سکوت اختیار کن یا فاش خوار مادر بده. کلمه مقدس آقای علیزاده
در تالار فرشته گفتم حتما سیدی شنیدی کلمه به قول شاملو مقدسه، هیچ کلمی فی حد ذاته زشت و زیبا نیست، کلمه ذاتن مقدسه تا چه جور و کجا به کار بره. بعد کلمه حس داره، رنگ داره، همونطور که توی آهنگساز توی ساختن نینوا میدونی فلان نوت رو کجا بذاری، سخنورم باید بدونی که فلان کلمه رو کجا بگه، اینه مینیاتور. پس لطفا بعد از مرگ من سکوت کامل یا فش خار مادر. البته امیدوارم تو زودتر از من بمیری، چون من سکوت خواهم کرد، دست رو نمیکنم که علیزاده که سواندش امید رو ساخته که ایران تکون داده به اون هفت چهارمش ریتم میشناسه به معمولی ترین ابتدایی ترین تنبک نواز تاریخ ایران میگه خداوندگار ریتم، یا کسی دیگه میگه اون تایید میکنه. و اما حالا بذاریم که بازم به تنبک توهین کردی، آقای خلج از پاریس آوردی. حسین جون چند نفر اینجا بنشون بودم که از خلج قوی تره؟ خلج شخصی نداره. شنیدی که در مورد برنامه تو با خلج نظر مردم چیه؟ یا اون سه نوازی که من تو مشکاتیان کردیم سال 54؟ و بازم باعث تأسفه که روشنروان دوست 30 ساله منه، تو دوست 30 ساله منی، مشکاتیان و روشنروان کیای نجات با من زندگی کردن، بعد الکساندرا بالادینای انگلیسی رجبی اینجوری توصیف میکنه که من رجبیزش میگم، میگه اینطور شایع شده که تو فصامه ماهور هست 44، رجبی فقط احساسه، فقط تکنیکه، ولی فرنگفر فقط احساسه. بعد بالادینا از قول من جواب میده، میگه رجبی میگه من میدونم پشت سر من میگن من فقط تکنیکم، فرنگفر احساسه. اولا هر دوی ما احساس داریم، آخه گناه من چیه که فرنگفر احساسشو با تکنیک بیان میتونه بکنه؟ من احساسم با تکنیک بالای صفر و قابل درک نیست. به عنوان مثال شما دو تا حبقند رو شما این تو سه تا حبقند بنداز، وقتی چای رو بخوری شیرینی احساس میکنی، اما تو استخر اگه 1 کیلو قند بندازی شیرینیش احساس میکنی؟ اگه تو دریای خزر 2 تا کامیون قند بریزی شیرینیش احساس میکنی؟ پس اگر قند رو به احساس تبدیل کنیم، فرنگفر 2 تا قندشو تو این لیوان ریخته، ولی من 2 تا تریلی احساسمو تو دریای خزر ریختم. یعنی تکنیک اونقدر بالاست که احساس درک نمیشه. 2 تا قند تو این لیوان درک میشه که قنده، اما تو استخر درک نمیشه. 4 تا تریلی قند توی دریای خزر معلوم نمیشه، چون دریای خزر پهنه، تکنیکیشون احساس بیان میکنه. ربا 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 ری ریب ریب. حالا نمیخوام بگم احساس من از اون بیشتره، کم بگه نمرش خیلی ها دیدن. تو تشییع جنازه پایور طرف داشت شاخ در میآورد که رجبی هم گریه میکنه، که اصلا رجبی احساس نداره. مخالفت من با زندیات پایور یه چیز، احترام من به بزرگی موسیقی چیز دیگری است. پس دوست عزیز تو دو قند داری، تو یه لیوان میریزی، من 50 تا تریلی دارم قند، ولی توی دریای خزر ریختم. پس تکنیک من بالاتره، گناه من نیست، منم احساس دارم. گفتنی خیلی زیاده، فقط یه جنبندی بکنیم. بله، حالا که صحبت مرگ شد، لطفا بعد از مرگ من مشکاتی ها نیستم که شهردار نیشابور بگه بیاری نیجا باعث افتخار ماست، را دارم معروف. ضمناً اونقدر به عنوان رشی اونقدر معروف نیستم که شهردار رش بگه که بیاین تو نامه برای رش نبوده. قطعی هنرمندم که جای مثلا هنرمند نیستم. من وصیت میکنم بعد مرگ من ببرن قبرستان عمومی رشت درست بغل آبریزگاه. نمیگم منو عمودی دفن کنن، شما برخلاف اسلامه، افقی دفن کنن، سنگ قبرم نمیخواد. افقی سنگ قبرم نمیخواد. پس جناب آقای، حالا باز بگیریم اول آقای یدولایی، من شاگرد نامرد و جلب زیاد دیده بودم، تو جلب ترینشونی. آقای شاکرین هنوز دوست دارم، خودت آلت دست این دلال زبون باز نکن در مورد تنبک مطلقا حرف نزن، چون صلاحیت نداری. دکتر محمد تقی مسعودی راجع به تنبک حرف میزد. توی اون داوری من وقتی نشسته بودم روشندوان و ظریف و کیانوژا حرف میزدن، با تو که 3 ماه دوره دیدی از کجا فهمیدی که این کامل تره؟ آیا چیز خودت کرده؟ و اما شما آقای علیزاده، تارزن هم تارزن های قدیم، تا
تا گریه هم نگرفته، جمله رو با شعر با شاملو تموم کنیم. جام شاملو شعری داره: هرگز کسی این چنین فجیع به کشتن خود بر نخواست که من به زندگی نشستم. گفتم آقای شاملو این به من میخوره؟ گفت آره، بر امثال تو نوشتم. دیگه نگو بر خودم نوشتم، برنم دارم. ای کاش میتوانستم خون رگان خود را من قطره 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 بگریم تا باورم کنند. ای کاش میتوانستم، یک لحظه میتوانستم، ای کاش